دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گار ویژه. با قسمت در خدمتتون هستم. در چند تا برنامه قبلی بود که صحبت کردیم که چجوری میتونیم به همه کامپیوترها دسترسی داشته باشیم. اما سوال اینه که خب قدم بعدیمون چیه؟ قطعا اینه که بتونیم سناریومون رو جلو ببریم. یعنی چی؟ یعنی بتونیم برنامه‌ای که مد نظر خودمون هست رو نصب بکنیم. تو بعضی از کامپیوترها ممکنه که ما ادمین نباشیم و نیاز داریم که پسورد و اجازه ادمین رو داشته باشیم، اما ما می‌خوایم این کارو نکنیم. بدون نیاز ادمین بتونیم هر برنامه‌ای که می‌خوایم رو نصب بکنیم. چجوری؟ بریم بهتون بگم. خب الان نگاه کنید، من یک مدیا پلیر کلاسیک دارم که می‌خوام نصبش بکنم. وقتی که روی دکمه نصب میزنم یه همچین اروری به من میده که میگه اگر مثلا پسورد ادمین رو داری باید بزنی. حالا من یه پسورد الکی میزنم و وقتی که پسورد اشتباه باشه انجام نمیده و نمیذاره که من برنامه رو نصبش بکنم. حالا باید چیکار بکنیم؟ خیلی ساده است. یه برنامه نوتپد اینجا باز میکنیم به عنوان تست. حالا کاری که باید انجام بدیم اینه، این کد رو وارد میکنیم، اسم اون فایلی که ما داریم و بعد اینجا بنویسیم که در کنارش حتما اگزم باشه. حالا چیکار میکنیم؟ فایلمون رو سیو از میکنیم، چون دیگه نمیخوایم تکست باشه، باید به صورت بط در بیاریم و سیو میکنیم. خیلی راحت اینجا یک فایل برای ما درست میشه. حالا به محض کلیک کردن شما میبینید که برنامه بدون هیچ مشکلی باز شد و خیلی راحت شما میتونید ادامه نصب رو انجام بدید. تمامی برنامه‌ها قابلیت نصب رو دارن. ممکنه که این ذره کدش بخواد تغییر بکنه. فقط یادتون باشه که اون فایل بتتون با فایل نصبیتون تو یک فولدر باشه. بعد از این هر کاری که خواستین میتونین با اون کامپیوتر انجام بدین. مراقب خودتون باشین. تو برنامه‌های بعد میبینمتون. خدا نگهدار. I can't move on till I let go.